Welcome to page tired.zero. سلام به همه همراهان خوبه. در ادامه مبحث اینفورمیشن گدرینگ بخش whois و dns در خدمت شماییم. ما یاد گرفتیم که چگونه از طریق وبسایت های موجود در بستر اینترنت اطلاعات مربوط به whois و dns یک نام یک سایت رو استخراج کنیم. حالا میخوایم توسط ابزارهای موجود در سیستم عامل کالی این کار رو انجام بدیم. چند تا از بهترین ابزارهای موجود در این زمینه رو هم شما معرفی کنیم. ابزار اول ابزار whois. این ابزار با به راحتی میتونه اطلاعات whois یک سایت رو در اختیار ما بذاره. ابزار بعدی ابزار theharvester. این ابزار این امکان به ما میده که بتونیم اطلاعات whois یا dns یک سایت رو بر اساس ریزالت های موجود در یک موتور جستجو استخراج کنیم. ابزار بعدی ابزار dnsrecon. این ابزار در زمینه استخراج رکورد های dns فوق‌العاده عمل میکنه و تمامی رکورد های x a و رکورد های دیگه dns رو برای ما استخراج میکنه. همونطور که می‌بینید ابزار nmap یکی از بهترین ابزارها در زمینه جمع‌آوری اطلاعات اینفورمیشن گدرینگ. در ابزار nmap این قابلیت رو داره که اطلاعات مربوط به whois و dns رو برای ما استخراج کنه. ما برای استفاده از nmap نیاز داریم که از اسکریپت های موجودمون استفاده کنیم و مسیر اسکریپت های nmap رو برای شما و من مثال میزنم. و در انتها آخری ابزار معرفی شده در زمینه ابزار دیگه. این ابزار نیز با امکانات فوق‌العاده‌ای داره در خصوص استخراج dns ها عمل کرده خیلی خوبی داره. Nothing will save you.